خب چی میخوری عزیزم؟ یه چیزی همین جوری بگیم ببینم چقدر گدا گشنه است. من ساندویچ ماهی استرالیایی میخوام. عجب گشنه‌ای، من خودم 2 روز دارم تخم مرغ میخورم. میخرم برات عزیزم، فقط واسه کجای استرالیا باشه. نمیگیره بابا، این قیافش خسیس مسیسه. حتما مال جنوبش باشه. نه شمال. حالا ارزونش از کجا پیدا کنم؟ بیا عزیزم. وای مرسی. اوه اینو گرفت دیگه داستانه. اینو بخورم بعد برم خونه. میشه جونت. اینو نبرم خونه 1 تومن سوخت دادم. چطور عزیزم، خوشمزه است؟ کثافت نداشت از حلقمون بره پایین. هر گاز یک قدم نزدیکتر به خونه. الان دیگه وقتش کم کم پولمو زنده کنم. ببین به نظرت چی بعد از اینجا بریم خونمون یه کافی بزنیم؟ چون سنگینه واسه هضمش خیلی خوبه میگن. میدونستم آشغال حمال. ببین خیلی دلم میخواد ولی متاسفانه چون امروز دقیقاً عمم فوت شده بعد برم سر مزار اون.